سلام رفقا، خیلی خوش اومدید به این ویدیو. در این ویدیو قراره که بچه‌ها درباره یک مسئله که قراره گارانا به پلیرهاش به بازیکن‌های فری فایر یک جیم بده، اونم توی سرور خاورمیانه، همون سرور خودمون قراره صحبت بکنیم، بگیم که شایعه است، درسته و یا خرابه یا حالا هر چیز دیگه، که حتما دیگه این ویدیو واسهتون باید مهم باشه چون که قراره که یک جیم رایگان به دست بیارید. لطفا برای از ما چنل ما رو سابسکرایب بکنید، لایک ویدیو رو بزنید، زنگولش هم فعال بکنید و روی آل قرار بدیم که روی آل قرار بدید که زمانی که من ویدیو گذاشتم شما بیایید و ویدیو رو تماشا بکنید. خب رفقا، همونطور که میدونید بازی دیروز یک سایت فوق العاده خفنی آورد که توی این سایت بچه‌ها شما میتونستید که بعضی چیزهای مربوط به ماه رمضان رو بتونید تماشا بکنید، ببینید و در کل میدونید که ماه رمضان هم قراره 8 روز دیگه توی بازی بیاد، همون همیشگی، یعنی هر سال ماه رمضان میومد و این بار هم قراره مثل همیشه بیاد. پارسال اومد، ایونت های بسیار خوب و جذابی داشت که میتونستید با جیم بنفش و یه چند چیز سایتی دیگه میتونستید چیز رایگان بگیرید. خیلی هم خوب بود، کاراکتر بود، ست بود، در کل خیلی ایونت باحال و خوبی بود و توی همون ایونت خیلی از اکانت‌ها واقعا پیشرفت کردن، خیلی از چیزای رایگان و مفتی توی اون قسمت واسه شما ارائه میشد. حالا بچه‌ها غیر از این که قرار 8 روز دیگه بچه‌ها گارانا به پلیرهاش این ماه رمضان ایونت رو بیاره و فقط هم واسه سروری مسلمان مثل خاورمیانه قرار گارانا یک حرکت خیلی جالب بزنه که این حرکت جالب رو الان بهتون میگم. توی قسمت بچه سمت راستی، اگه اینجا رو بچه شما توجه کرده باشید، یا مثلا این قسمت قراره که بچه‌ها چند روز دیگه مسابقات لیگ فری فایر برگزار بشه. قراره همونطور که خودتون میدونید هر ماه که بهتره بگم نه، یه هر 3-4 ماهی یا هر 2 ماهی گارانا یک ایونتی میاره، یا بهتره بگم یه ایونتی میاره که توی اون ایونت یک لیگی برگزار میشه که در واقع اون لیگ دیگه پلیرهایی هستش که مثلا نمیگم بازیشون خوب باشه، در کل همه دیگه میان، نوب و بات و پرو و پلیر و هر چی دیگه بخوای میان و در واقع بازی میکنن و در ازای اون هم یه جوایزی بهشون اهدا میشه. حالا این جوایز یکی از سمت راست بخوایم ببینیم قراره یه ستی رو برای ما بده. اون ست هستش و بلاوی دنس هم بچه دنس ساعتی است که احتمالا 7 روزه باشه یا 11-12 روزه که همین چند وقت پیش هم آورد و یه ستی شما تونستید رایگان بگیرید. اون ست بچه ها بالایی هم قراره به عنوان ماه رمضان داخل یک ایونتی بیاد و اینو حتما منتظرش باشید. و یکم ست راستی و ست چپی قراره توی ایونت بیاد که این راستی رو میبینید ست سفید رنگی و ست چپی هم ست مشکی رنگی که قراره که توی ماه رمضان بیاد، ولی خب هنوز معلوم نیست به صورت رایگان باشه یا به صورت غیر رایگان. حالا بخوایم از اینها بگذریم و از لیگ و اینها یکم عبور بکنیم، گارانا قراره که یک حرکت دیگه هم بزنه و یک مپی رو توی بازی ارائه بده که داخل اون مپ، البته این هنوز بهتر بگم قطعی نشده و قراره شاید توی سرور دیگه بیاد و توی سرور خاورمیانه نه، اونقدر که سرور خاورمیانه به در نخوره شاید نه، ولی خب احتمال داده شده که توی سرور خاورمیانه هم بیاد همچین در واقع این مپی رو. یک مپ خیلی به نظر من جالبی هم هستش، ولی خب هنوز عکس و چیزی ازش در نیومده، ولی خب قراره یک مپی توی بازی ارائه بشه. و حالا از اینها و اینا بگذریم، شما یک چیز فوق العاده جالب و جذاب میبینید توی قسمت ثبت چپی. اگر بخواید ببینید بچه‌ها نوشته پایین 999 تا دونه جم. حالا این 999 تا جم چیه و چطوری قراره ما بگیریمش؟ بچه‌ها این 999 تا جم در واقع قراره که گارانا به عنوان یعنی هنوز که معلوم نیست، نگفته قراره تو کالبک بیاد، نگفته قراره رایگان داده بشه، نگفته قراره که به هیچ گونه چیز دیگه ای، ولی خب احتمال 70-80% قراره که این 999 تا جمو گارانا به پلیرهاش به صورت کاملا رایگان بده. حالا چرا؟ چون کالبک بچه‌ها به هیچ عنوانی همونطور که خودتون می‌دونید تا حالا یک هاجمی نیومده، نه برای سرور خاورمیانه نه برای سرورهای دیگه. فکر کنم برای سرورهای دیگه اومده باشه، شاید نیومده باشه، فکر نمی‌کنم اومده باشه. اونم یک هاجمی مقدار بسیار کمیه برای خود حالا گارانا که بخواد مثلا بیا تو کالبک بیاره. این احتمال بچه‌ها به شما میدیم که شما میتونید کاملا رایگان این 999 تا جم رو دریافت بکنید و حال کنید واقعا.
چون این 999 تا دونه جم گفتم، بازم بهتون میگم توی هیچ چیز خاصی نیومده، یعنی نگفته گارنا قرار کالبک بیاد. رایگان هم ممکنه بچه برای ماه رمضان بیارتش، یعنی خوبی این چیزی که هستش نگفته برای چه چیزی بیاد. یعنی اینجاش خوبه که شما میتونید احتمال بدید که گارنا قراره حرکت بسیار خوبی بزنه و این یک جم رو بهتره بگم رایگان بگیرید. حالا ایونتش مثلا ممکنه بیاد، ممکنه به شما مأموریتی بده، بگی که مثلا چند ساعت بازی بکنید یا مثلا با بعضی از گانا بزنید، یا مثلا ممکنه تیکه تیکه جمع رو بده، 100 تا بده، 200 بده، همچین شکلی ممکنه به شما این جمع بده. هنوز هیچیش معلوم نیست، نگفته قرار کالبک بیاد، نگفته به صورت رایگان، ولی خب احتمال 80% قراره این یک جم رایگان به شما داده بشه. مرسی که تا اینجا ویدیو همراه ما بودید. فراموش نشید چنل ما رو سابسکرایب بکنید، لایک ویدیو رو بزنید، به زنگولش هم فعال بکنید که من زمانی که ویدیو گذاشتم شما برید و ویدیو رو تماشا بکنید. فعلا خدا نگهدار. Who alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I rip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a Scotch bunny. Don't try studying me, you cannot manage. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. Phenomenon.